سلام بچه‌ها، به چهارم قسمت زیر ذره تد فیلم خوش اومدید. امروز قراره یه فیلم خوش ساخت و مبهم رو براتون زیر ذره ببریم. The Green Knight. شوالیه سبز فیلم در مورد تبدیل شدن جوانی به نام گاوین به شوالیه بیباک. اما برای تبدیل شدن به شوالیه گاوین باید چه مراحلی رو پاس کنه؟ بلافاصله میریم سراغ تحلیل فیلم. دقایق آغازین فیلم داره گاوین رو نشون میده که داره تاجگذاری میکنه. این پلان در مورد ویژگی‌های یه فرد باید داشته باشه تا ما بتونیم بهش لقب شوالیه بدیم. سخاوت، فروتنی، عفت، دوستی و تقوا. فیلم اینجوری شروع میشه. گاوین روز کریسمس از خواب بیدار میشه، تمام روزش به عیاشی میپردازه، برمیگرده پیش مادرش و آماده میکنه خودش برای رفتن به محفل شوالیه‌های شاه آرتور. میرسیم دومین بخش مبهم فیلم، مراسمی که مادر گاوین انجام میده. شروع میکنه با چشمای بسته نامه‌ای رو می‌نویسه. این نامه رو تو هوا معلق میکنه، نامه شروع میکنه به سوختن، خاکسترهای نامه میریزه و از زمین یه جوونه میزنه. در واقع این مراسم یک مراسم احضاره. اما احضار چه کسی؟ درست، شوالیه سبز. بلافاصله بعد جوونه زدن ما شوالیه سبز می‌بینیم که وارد محفل میزگرد شاه آرتور میشه. اما میزگرد معروف. سپس دقایق بعد مادر گاوین با حالت خلسه در میاد. الان ما رفیقاش دم ساحل، پینا کلادا تو دستش و شبش کامله و بدون انرژی زمین میفته. این داره نشون میده که مادر گاوین و شوالیه سبز به هم دیگه مربوطن و مادر گاوین شوالیه سبز رو کنترل میکنه. بلافاصله بعد جوونه زدن شوالیه سبز وارد محفل میزگرد شاه آرتور میشه و با شاخه‌ای که به دست داره تمام مشعل‌ها رو خاموش میکنه. هدف شوالیه سبز از اومدن به محفل میزگرد شاه آرتور چیه؟ اون میخواد شوالیه‌های شاه آرتور به چالش بکشه. هر کی بتونه شوالیه سبز رو شکست بده میتونه تبرش رو به عنوان غنیمت برداره. دقیقاً یک سال بعد تو روز کریسمس فردی که مبارزه رو برده باید بره به معبد شوالیه سبز و شوالیه سبز دقیقاً همون ضربه‌ای رو که خورده برگردونه، چه خراشی بر روی گونه چه برشی بر روی گردن. مسلماً هیچ کدوم از شوالیه‌های شاه آرتور این چالش رو قبول نمی‌کنه، چون این یه بازی دو سر باخت. این یه بازیه که طراحی شده تا گاوین رو تبدیل به شوالیه. اما کی از این بازی خبر داره؟ شاه آرتور، زن شاه آرتور و خواهر شاه آرتور که در واقع خود مادر گاوین. ولی یکی دیگه هم بلافاصله بعد از ورود شوالیه سبز محفل از این داستان باخبر میشه. اون کسی نیست بغیر از جادوگر اعظم شاه آرتور. از حالت صورتش متوجه میشیم تغییر رنگ بک‌گراند از آبی به قرمز هم میتونه خودش نکته حاکی بر این موضوع باشه. شاه آرتور گاوین رو به نزد خودش میخونه و میگه داستانت برام تعریف کن تا من تو رو بهتر بشناسم. گاوین با تأسف و شرمساری میگه من داستانی ندارم. بلافاصله همسر شاه آرتور میگه تو هنوز داستانی نداری. انگار قرار اتفاق در آینده بیفته. و این همون سکانسی که شوالیه سبز وارد میشه. خب دیگه مشخص شد چه کسی قبول میکنه چالش شوالیه سبز. گاوین شمشیر شاه آرتور رو میگیره و شروع به مبارزه با شوالیه سبز میکنه. شوالیه سبز تبرش رو میذاره رو زمین و منتظر میمونه تا گاوین سرش رو قطع کنه. گاوین سر شوالیه سبز رو قطع میکنه. شوالیه سبز سرش رو برمی‌داره و میگه یک سال بعد من منتظر تو هستم. تبرش هنوز رو زمین مونده و روی زمین خزه گرفته. علامت ستاره پنجپر روی گردنبند شاه آرتور نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده همون 5 خصوصیتی که یه فرد باید داشته باشه تا بهش بگیم شوالیه. سر گرین نایت کجا قطع میشه؟ وسط میز گرد، جایی که سنگ فرشاش به شکل ستاره پنجپر هستن. دیگه ما مطمئن شدیم گاوین قرار 5 مرحله رو بگذرونه تا تبدیل به شوالیه بشه. اما گاوین تو این یک سال و تا رسیدن به کریسمس بعدی چی کار میکنه؟ هیچ کار نمیکنه و اصلا خوش برای رویارویی با شوالیه سبز آماده نمیکنه. یک سال داره تمام میشه و ما گاوین میبینیم که داره خودش آماده میکنه برای رفتن به سفر. زره به تنش میکنه، تبر از تو جعبه‌اش در میاره، جعبه تماما خزه زده. و سپس میرسیم به مهمترین نماد این فیلم، کمربند. مادر گاوین یک کمربند درست میکنه، پارچه‌ای که طلسم داخلش. اینو پسرش میده و میگه اگه این همراه تو باشه چیزی نمیتونه به تو گزندگی برسونه. ولی اما داشتن این کمربند و نرسیدن گزند به گاوین تو طول مسیر کمک میکنه. کمربند پارچه‌ای نماد امیال و تعلقات دنیوی گاوین. به هر آزمونی که گاوین کمربند رو به همراه داشته اون آزمون رو میبازه. بریم سراغ تجزیه تحلیل آزمونا تا بتونیم فرضیه خودمون تبدیل به نظریه کنیم. ولی قطعیتی وجود نداره. سخاوت اولین خان که گاوین تو شکست میخوره. گاوین به میدون جنگی میرسه. اونجا با فردی هم صحبت میشه که جلوتر متوجه میشیم سردسته راهزنه. سردسته راهزنه به گاوین برای رسیدن به معبد شوالیه سبز کمک میکنه. ولی گاوین از خود سخاوتمندی بروز نمیده. این باعث عصبانی شدن سردسته راهزنه میشه. پیام دارم برای گاوین چند دقیقه بعد تو جنگل خفت میشه به وسیله همون دار دسته راهزنه. اینجا اتفاقات جالبی میفته و با دقت بررسیش میکنیم. وقتی گاوین خفت میشه امتحان سخاوت رو کلا میبازه و واسه جونش التماس میکنه و پشت سرم میگه من شوالیه نیستم. این دیالوگ خودش به این نکته اشاره داره که گاوین این مرحله برای تبدیل شدن به یک شوالیه رو باخته. جلوترم در مورد این دیالوگ من شوالیه هستم و من شوالیه نیستم بیشتر بحث میکنم. گاوین مرحله سخاوت رو باخت همراه با کمربندی که دور بر کمرش بود. ولی راهزنان یه لطفی بهش میکنن. کمربند از کمرش باز میکنن براش. دست و پاش میبندن و یه گوشه کنار درختی میندازن.
دوربین میاد گاوین میگیره، شروع میکنه به چرخیدن، از جنگل یه نمایی میگیره، دوباره برمیگرده رو گاوین. ولی گاوین تبدیل شده به یه مش استخوان. دوباره دوربین معکوس دور میزنه، جنگل رو نشون میده، برمیگرده رو گاوین، اما گاوین زنده است. بله، جون دوباره به گاوین اهدا میشه. تورسین این بازی مادر گاوینه. انگار مادر گاوین یه جون دوباره به گاوین اهدا میکنه تا گاوین بتونه مسیر خودش ادامه بده. راستی توی سکانس ما می‌بینیم که راهزنا کمربند گاوین رو در میارن. چند ثانیه بعدش می‌بینیم راهزنا میپرن رو سپر و سپری که عکس یک مادر فرزندانش میشکنن. این به معنای جدا شدن ارتباط فرزند و مادره. آره، جون دوباره به گاوین اهدا میشه. تورسین این بازی مادر گاوین و مادر گاوین جون دوباره به گاوین اهدا میکنه تا گاوین بتونه این بازی رو ادامه بده. آره، ما از لفظ بازی استفاده کردیم. اکثر این راهایی که میره و مأموریتایی که انجام میده جادوها و خیالاتی هستن که مادر گاوین طراح اونها. تو بعضی از امتحانات هم کلمه جادو به گوش ما میخوره که داره خودش کد میده که این امتحانات همه ناشی از جادوگری‌های مادر گاوینه. تو طول داستان بهش بیشتر اشاره می‌کنه. امتحان بعدی دقیقاً شب خفتگیری رخ میده. گاوین دست خودش با شمشیر باز میکنه، فرار میکنه به داخل جنگل. توی جنگل کلبه میبینه که بغلش یه چشمه وجود داره. گاوین وارد خونه میشه، میبینه همه چیز فاسد شدن و در حال تجزیه شدن. گاوین طبقه بالا میره، روی تخت شروع میکنه به خوابیدن. نصف شب زنی مقربز به نام وینفرد گاوین از خواب بیدار که جلوتر مشخص میشه روح. از گاوین تقاضا میکنه که گاوین بره و سرش از تو چشمه عمیق کنار خونش در بیاره. این مرحله فروتنیه. گاوین از وینفرد میپرسه اگه من سرتو برات در بیارم تو در عوض برای من چیکار میکنی؟ وینفرد میگه این چه حرفیه که میزنی؟ این چه سوالی که از من میپرسی؟ در واقع وینفرد داره اشاره میکنه که یه شوالیه واقعی انسانی فروتنه که بدون هیچ چشم‌داشتی به مردم کمک میکنه. قبل از اینکه اینا این دیالوگا رو بین خودشون رد و بدل کنن و به سمت چشمه برن، وینفرد از گاوین میپرسه تو شوالیه‌ای؟ گاوین اینجا میگه آره من یه شوالیه‌ام. داره یه کدای فیلم بهمون میده که قراره گاوین تو این آزمون سربلند کنه. بچا دقت کنین که گاوین کمربند داره، کمرش نیست، راهزنا اون ازش گرفتن. کمربندی که نماد دلبستن به تعلقات دنیوی بود و همراه خودش نداره. گاوین شیرجه میزنه تو چشمه، سر زن براش بیرون میاره. زن بلافاصله ناپدید میشه و اون روباه میاد. روباهی که ما قبلا هم رو مشاهده کردیم قبل از امتحان سخاوت تو جنگل. در مورد روباه دو دیدگاه وجود. دیدگاه اول برمیگرده به قبل از میلاد مسیح که روباه رو دوست و همراه خودشون می‌دونستن. کسایی که بازی گوست آف سوشیما رو بازی کرده باشن، جین ساکای شخصیت اصلی این بازی روباه همراه خودش به نام خدای راهنما صدا میزنه. این دیدگاه اول. تو دیدگاه دوم روباه رو ما نماد از هیله و جادو می‌بینیم. این فیلم چهل افرونی. نمیدونم فیلم چهل افرونی دیدین یا نه. کیانو ریوز روباه سفید می‌بینه که رنگ دو تا چشمش با هم دیگه فرق. این روباه سفید زن جادوگره که جلوتر تو فیلم چهل افرونی برای کیانو ریوز مشکل ساز میشه. همراه ما باشید و تا آخر این تحلیل ببینید که متوجه شیم کدوم دیدگاه درست‌تره و قابل استناده. بعد از اینکه گاوین کله وینفرد رو برمیگردونه، تبرش بهش برمیگرده. شاید این پاداشیه برای کار درستی که انجام. خانه دوم اینجا تمام شد. گاوین از یه عالم دشت و صحرا و کوهستان میگذره تا خسته و کوفته به قلعه میرسه. کم کم قراره خانه بعدی شروع شه، خانه عفت. قبل از اینکه خانه عفت و پاکدامنی رو بچه‌ها براتون توضیح بدم، نکات جالب توجه این خونه رو میگم، به یاد داشته باشین، جلوتر بیشتر بازش. نکته اول، پورتریی که همسر لرد این قلعه از گاوین میگیره. گاوین توی اتاق واسطاده، همسر لرد دریچه رو برمی‌داره، نور به اتاق وارد میشه و سیمای گاوین توی اتاق دیگه از قلعه خیلی سریع و با کیفیت ظاهر میشه. اما برعکس. در مورد ساختار دوربین‌های قدیمی و اولیه با شما بحث نمی‌کنم چون از مبحث اصلی فاصله میگیره. ولی خودتون برین حتما این مطالعه داشته باشین. نکته دوم خیلی مهمه. سوالی که همسر لرد از گاوین میپرسه و جوابی که ما از گاوین دریافت می‌کنیم ما رو به این نکته میرسونه که دو تا قطب وجود داره، مثبت و منفی تو فیلم. این دو تا قطب چی هستن؟ کمربند پارچه‌ای مادر گاوین، تبر شوالیه سبز. دیالوگا گوش کنیم. میگه چرا سبز؟ گاوین که منظورت شوالیه است؟ همسر لرد میگه آره. خود لرد جواب میده شاید وقتی خجالت زده میشه خونش این رنگی میشه. همسرش دوباره میپرسه چرا سبز؟ چرا آبی نه؟ چرا قرمز نه؟ به تقدم و تأخر رنگ آبی و قرمز توجه کنیم. یه فلش بک میزنیم به گذشته. به کی؟ به زمان ورود شوالیه سبز به محفل شوالیه‌های شاه آرتور. جایی که جادوگر اعظم شاه آرتور متوجه داستان شوالیه سبز میشه. بک‌گراندش از آبی تغییر میکنه به قرمز. دوباره ما این نورپردازی زیبا و تغییر رنگو داریم. کجا؟ سکانسی که گاوین شیرجه میزنه تو چشمه عمیق. رنگ آبی چشمه تبدیل میشه به قرمز. و اما این نماد چیه؟ خودم میگم. بریم سراغ بقیه دیالوگ در مورد رنگ شوالیه سبز.
گاوین در جواب میگه چون شوالیه سبز اصلا از این خاک نیست. همسر لرد میگه ولی سبز نشان دهنده خلقته، نشان دهنده حیاته. بلافاصله پشتبندش گاوین اضافه میکنه و نشانه فساده. بعد شما دقت کنید، میوه که خراب میشه کپک میزنه، کپک سبز. درختی که میفته بعد یه مدت روش خزه میزنه، خزه سبز. به تبر شوالیه سبز دقت کنید بچه‌ها. این تبر رو هر جا که میذاشتیم بستر زیرش شروع میکرد به رویدن خزه. اگه دقت کنید تو محفل شاه آرتور وقتی شوالیه سبز تبرش رو میذاره رو سنگ فرشایی که به شکل ستاره پنج پر هستن، تبرش شروع میکنه به خزه روش کردن. وقتی که گاوین داشت خودش رو آماده میکرد برای سفر و تبر رو داشت از توی جعبه در می آورد، کل جعبه خزه زده. گاوین دو قطب مثبت و منفی رو با هم دیگه داشت. به فعل دقت کنید، با هم دیگه داشت، چون کمربند الان از دست داده در حال حاضر که داره با همسر لرد گفتگو میکنه. کمربندی که تعلقات دنیوی و امیال انسانی بود و تبری که نشان دهنده مرگ. ما باید دیدگاه خودمون نسبت به مرگ رو تغییر بدیم. مرگ پایان بازی نیست. مرگ رو نشان دهنده رستگاری ما باید ببینیم. ما باید با دیدگاه تقوا و رستگاری به مرگ نگاه. تقوایی که آخرین آزمون و مهمترین آزمونه. مرگ باید برای شوالیه وهله باشه که به تقوا برسه. مهمترین ویژگی که یک شوالیه داره چیه؟ تقواش. گاوین خان عفت و پاکدامنی رو میبازه چون با همسر لرد سکس میکنه. قبل از این اتفاق بیفته یک پیشامد خیلی جالب رخ میده. لرد به گاوین میگه هر چیز تو خونه من پیدا کردی و به من بده و من هر چی تو جنگل شکار کردم به تو میدم تا آذوقه سفرت باشه. گاوین میگه اینجا خونه شماست، من چه چیزی میتونم پیدا کنم توش که مال شما نباشه. لرد بهش میگه تو این خونه اتفاقات عجیبی میفته. ولی قبل از اینکه گاوین به لرد خیانت کنه و با همسرش هم بستر بشه، یه اتفاق خیلی جالب میفته. همسر لرد دقیقاً همون کمربندی که مادر گاوین براش درست کرده رو درست میکنه و بهش میده و قبل رابطه بهش میگه این کمربند تو رو از گزند ارواح و انسان به دور نگه می‌داره. گاوین این مرحله هم در حالی میبازه که همراه خودش کمربند پارچه‌ای رو داره. شاید با خودتون بگین این کمربند که ربطی به اون کمربند نداره. این کمربند رو همسر لرد درست کرده، ولی اون کمربند مال مادر گاوین بوده که اینا همه بازی مادر گاوین. به کدهای تو فیلم وجود داره که نشون میده این قلعه هم جزء همون بازیه. کد اول، پیرزن کور، پیرزنی که چشماشو با یه باند سفید بسته. این زن شباهت زیادی به همون زنایی داره که همراه مادرش تو مراسم احضار شوالیه سبز وجود داشتن. بچه دقت کنید، این زنو هیچ کس نمیبینه به غیر از گاوین. هیچ کس نسبت به این زن ریاکشن نداره. تو کل زمانی که ما تو قلعه هستیم و تو پلان‌هایی که ما این زن رو میبینیم، هیچ کس به غیر از گاوین نسبت به این زن ریاکشن نشون نمیده. با این زن صحبت نمیکنه. نه گاوین، نه لرد، نه همسر لرد. کاملا مشخصه که این زنو فقط گاوین میبینه. وقتی دارن کارهای خاک برسری میکنن، مثلا جای خلوتی رو انتخاب میکنن دیگه. خب نه تو دید. این پیرزن تو سکانسی که گاوین با همسر لرد هم بستر بودن دیده میشه. گاوین معذبه ولی زنه اینجوری حسی نداره. اون پیرزن رو نمیبینه. قشنگ مشخصه که همسر لرد پیرزن رو نمیبینه. نکته دومی که ما متوجه میشیم، این قلعه جزء بازی مادر گاوینه. شباهت بسیار زیاد همسر لرد به معشوقه گاوینه. مثلا هر دوتا این نقشه رو یه نفر بازی کرد. الیسیا ویکاندر، بازیگر سوئیسی. دلیل این تشابه تحریک هرچی بیشتره گاوینه. مادر گاوین این کار انجام میده تا پسر خودش رو سخت‌تر امتحانی که گاوین از توش بازنده در. نقاشی‌های روی دیوار وقایع روزانه رو نشون میده که برای لرد اتفاق میفته. نقاشی اول، شکار روباه. ما لرد میبینیم که همراه سگاش داره به شکار روباه. نقاشی دوم میبینیم لرد میبینیم به همراه گاوین. این نقاشی در واقع یک نوع پیشبینی آینده است. گاوین میبینیم که سرگشته و حیران در از لرد فاصله میگیره و به سمت جنگل میره. بعد از اینکه کار گاوین با همسر لرد تمام میشه، همسر لرد مایه منی گاوین رو به کمربند پارچه‌ای میکنه و بهش میگه تو یه شوالیه نیستی. کدی که نشون میده و ما رو مطمئن میکنه گاوین این مرحله رو باخته. گاوین سرگشته و حیران دنبال تبرش میگرده. تبرش رو برمی‌داره، میزنه بیرون. وقتی داره از قلعه فاصله میگیره و به سمت جنگل میره، لرد رو میبینه که گوزن شکار کرد. با هم دیگه صحبت‌ها رو میکنه. لرد اون چیزی رو که شکار کرده رو به گاوین میده، اما گاوین اون چیزی که از خونه لرد به دست آورده رو بهش پس نمیده. درست کمربند پارچه‌ای. ولی لرد چی شکار کرد؟ لرد روباه رو شکار کرده. روباه رو شکار کرده، از تو کیسه در میاره، روباه رو آزاد میکنه. لرد به پیمان خودش وفادار بود، ولی گاوین نه. میتونیم بگیم این خان همون خان رفاقت و دوستی با لرده که گاوین میبازه. ولی یکم صبر کنیم. جلوتر روباه جلوی گاوین رو میگیره و از ادامه دادن سفر اون نهی میکنه. گاوین میگه این چه جادوییه. باز دارم کلیدواژه جادو رو میشنویم توی کلیدواژه‌ای که هر جا میاد نشون دهنده اینه که قراره یه خان آغاز بشه. واسه میادم رفتون میگم بچه ما کلیدواژه جادو رو یه بار دیگه تو خان فروتنی هم شنیدیم. از اونجایی که تو دیالوگای گاوین با روباه ما از کلمه جادو رو میشنویم، شاید خانه دوستی این بخش از فیلم باشه. روباه بهش میگه این رایی که تو میروی به ترکستان است. برگرد و اونجوری که دوست داری زندگی کن. رازت اینجا پیش من نیست. بعد ازش میپرسه آیا تو اینجور آدمی هستی؟ این سوال چه مفهومی داره؟ بعد ازش میپرسه آیا تو کسی هستی که سفر تو به پایان نمیرسونی؟
به هدفت نمیرسی و تبدیل به شوالیه نمیشی؟ در جواب گاوین میگه نه، من اینجور آدمی نیستم. یعنی دلم میخواد تبدیل به شوالیه بشم، به هدفم برسم و سفر به پایان برسونم. روباه میگه ولی طلسم دور کمرت چیزی دیگر رو میگه. انگار داره بهش سیناپس میده که این کمربند تو رو از رسیدن به هدفت که شوالیه شدنه منع میکنه. سپس گاوین به کمربند پارچه‌اش نگاه میکنه و میگه این فقط یه تیکه پارچه کثیفه. تو کثیف بودن منم باهاش هم نظرم. سپس روباه بهش میگه اگه اینجوریه این تیکه پارچه رو همینجا بنداز برو. گاوین میگه نه، این یک هدیه است. گاوین نمیتونه از اون تعلقات و امیال انسانیش دل بکنه. روباه بهش میگه اونجایی که تو میری این هدیه به دردت نمیخوره. یعنی برای شوالیه شدن باید از تعلقات و امیال انسانی دل بکنی. سپس روباه حرف عجیبی رو میزنه. نمیگه سفرت ادامه بده بدون دستمال. با من برگرد بیا به خونه. راز گفتن دروغ خوب بچه‌ها اینه که 80% دروغ باشه، 20% واقعیت. این 20% چاشنی میشه که مردم دروغتون رو بهتر قبول کنن. این کاری که روباه با گاوین میکنه. من داستان دوستی روباه و دوستی لوردو براتون جداگانه توضیح دادم. برای هر کدوم دلایل گفتم. ولی دقیق مشخص نیست خان دوستی بین لورد یا بین روباه. گاوین روباه رو با تبرش دور میکنه. بنابراین در هر دو صورت گاوین خان دوستی رو میبازه. به این نکته بچه دقت کنید. ما از وقتی از سمت قلعه لورد به سمت معبد شوالیه سبز میریم، جنگل زرد و زردتر میشه. نورپردازی به سمت رنگ زرد. تو علم روانشناسی رنگ ها، رنگ زرد رنگی که احساس خشم و رنجیدگی رو با آدم میده. انسان ها توی اتاقهای با رنگ زرد سریعتر هیجانات خودشون از دست میدن. بچه‌ها تو اتاقهای با رنگ زرد بیشتر گریه میکنن. بعد سگانه کالر و امیلی اثر کیشلوفسکی یکی از بهترین فیلم ها در باب رنگ پردازی. تمام رنگ ها مفهوم خاصی دارن. کم کم داره سفرمون تمام میشه. گاوین تبر شوالیه سبز رو برمی‌داره، روی پله ها میذاره و منتظر میشه شوالیه سبز از تختش بلند شه، بیاد تبر برداره و گردن گاوین رو بزنه. اما گاوین میترسه و شروع میکنه به فرار کردن. اینجایی که دیگه تمام داستان تبدیل میشه به تخیل و جادوی مادر گاوین. توی راه ما فقط بخش‌هاش با جادو سر کار داشتیم، ولی این تقریبا 5 دقیقه پایانی فیلمو ما تماما با تخیلات گاوین همراه هستیم. مادر گاوین بهش میخواد نشون بده اگه تو این آزمون رو تمام نکنی، سربلند از توش بیرون نیای، تبدیل میشی یه فرد بی‌شرف و بی‌لیاقت. حالا بریم این تخیلات رو با هم بررسی کنیم که نکات مهمی توشه. گاوین برمیگرده، اسبش که راهزن دزدیدن پیدا میکنه، سوار اسبش میشه، برمیگرده به شهرش. شاه آرتور میمیره و گاوین رو به عنوان شاه انتخاب میکنه. اسل معشوقه گاوین بچه دار میشه. گاوین با سنگدلی تمام بچه اسل ازش میگیره. بچه اسل بزرگ میشه. گاوین تقریبا تو جنگ ها قوطه ور میشه. فرزندش از دست میده. در راه برگشت مردم به سمتش توفاله پرتاب میکنن. تبدیل میشه به یک شاه بی‌لیاقت. شاهی که شوالیه نیست، از خیلی از شوالیاش پایینتره. ما پورتری رو میبینیم پشت سر شاه. پورتری که تو خونه لرد گرفته شده. این پورتری ما رو چه زمانی؟ ما رو زمانیه که گاوین 4 تا امتحان رو گذرونده بود و 3 تاشو باخته بود. این پورتری داره نشون میده گاوین هنوز همون شخصیت قبلیه. اینا همه توهمن. چون با حالت صورت مادر گاوین دقت کنید وقتی داره شاه میشه اصلا راضی نیست، چون میدونه پسرش شایستگی شاه شدن رو نداره. حمله میکنن به سمت قلعه گاوین دشمناش و در قلعه رو میشکنن. اینجاست گاوین میفهمه کمربندم نمیتونه از گزند انسان‌ها رو دور نگه داره. کمربندو میکشه، کلش قطع میشه، کلش میفته رو زمین و داستان از پیش شوالیه سبز آغاز میشه. گاوین همه اینا رو فکر و خیالش دید اگه این وهله رو با موفقیت پشت سر نذاره تبدیل به شوالیه نخواهد شد که کل قلمروش از دست میده. شوالیه سبز میخواد گردن گاوین رو بزنه. گاوین میگه چند لحظه صبر کن. کمربندو در میاره، میندازه دور. شوالیه سبز میشینه، صورت گاوین رو نوازش میکنه و بهش میگه Off with your head. سر تو قطع باد، یعنی سر تو قطع گردیده. آره، گاوین این آزمون رو برنده میشه، به تقوا میرسه، از تمایلات دنیوی دست میکنه و آماده میشه که شوالیه سبز سرشو بزنه. سر در واقع همون کمربند دیگه نماد تعلقات دنیوی و امیال انسان. امیدوارم از این زیر ذره بین لذت برده باشین. اگر اصلا خوشتون اومد لایکش کنین، سابسکرایب بزنین، زنگوله بغلش بزنین، یه دونه کامنت هم بذارین. بنویسین نظر شما در مورد عوض شدن رنگ ها از آبی به قرمز چیه و نکاتی که خودتون تو فیلم دیدین ما به چشممون نخورده اونا رو یادداشت کنین. خیلی ممنون که ما رو تا اینجا همراهی کردین. یالا گود بای.